بچه‌ها سلام، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت نهم از فصل ششم. در این جلسه ما در این بخش از فصل خودمون هستیم، قسمت میشه گفت نیمه نهایی فصل ششم که قراره به موضوع کدینگ حسابداری شرکت‌های پیمانکاری بپردازیم. این جلسه هم مثل جلسات گذشته که به صورت کامل اومدیم کدینگ شرکت‌های خدماتی، تولیدی، بازرگانی رو بررسی کردیم، باز هم قراره که به صورت کامل کدینگ شرکت پیمانکاری رو بررسی کنیم. طبیعتاً کدینگ پیمانکاری یه سری تشابهات داره با کدینگ تولیدی، بازرگانی و خدماتی و خب یه سری مباحث قراره که تو این قسمت تکرار بشه و مثل قسمت‌های گذشته که اومدیم کدینگ اون سه نوع شرکت رو هم بررسی کردیم، باید بهتون بگم که این ویدیو هم ویدیوی تقریبا طولانی خواهد بود و خودتون آماده کنید که وسطش حتما استراحت کنین و مباحث هم اگه ویدیوهای قبلی رو دیدین تکرار هم میشه براتون و مباحث جدیدی هم داره. کدینگ پیمانکاری ویژگیش اینه که نسبت به خدماتی و بازرگانی و تولیدی از نظر تفاوت بسیار زیادی هم داره و آیتم های خیلی زیادی داره که نسبت به اونا تفاوت داره و دیگه چیز خاصی نمیگم، بریم که ادامه ویدیو رو با هم داشته باشیم. قبل از اینکه وارد معرفی کدینگ و آیتماش بشیم، مثل جلسات گذشته اجازه بدید دوره حسابداری پیشرفته پیمانکاری که توسط حساب تیوب تهیه قراره بشه رو هم بهتون معرفی بکنم و بعد از اینکه این دوره رو بهتون معرفی کردم میریم سراغ کدینگ پیمانکاری. خب من وارد گوگل میشم. شما اگه داخل گوگل به فارسی بنویسید حساب تیوب و گزینه سرچ رو بزنید، گوگل شما رو به وبسایت حساب تیوب هدایت میکنه. وارد وبسایت که بشین، اینجا این بالای منوی داریم به اسم دوره‌های آموزشی. زیر مجموعه دوره‌های آموزشی دو بخش داریم، دوره‌های مقدماتی و دوره‌های پیشرفته. مثلا این ویدیویی که دارید تماشا میکنید در واقع داخل آموزش حسابداری مقدماتیه. ما به غیر از آموزش حسابداری مقدماتی یک سری دوره‌های پیشرفته هم داریم که در این بخش میتونین تماشاشون کنین. من جلسات گذشته آموزش حسابداری خدماتی رو گفتم بهتون، بازرگانی و تولیدی و این جلسه میخوام دوره پیمانکاری رو معرفی کنم. روی حسابداری پیمانکاری که کلیک بکنیم صفحه مرتبط با آموزش حسابداری پیمانکاری میاد و اینجا هم خریدش رو به زودی زده چون فعلا آماده نشده. زمانی که شما دارید دوره رو میبینید ممکنه تهیه شده باشه. مثلا امروز که من دارم این ویدیو رو میگیرم 26/8/1402، ممکنه شما در تاریخ دیگه ای این دوره رو، این ویدیو رو ببینید و اون موقع آماده شده باشه. من اگر تو سال 1403 دارید ویدیو رو تماشا میکنید، قطعا این ویدیوها آماده شده و میتونید بیاین تو دوره‌های پیشرفته، آموزش‌های پیشرفته سپیدا رو هم ببینین. و نکته بعدی این که ممکنه دوره‌های جدیدی هم آماده شده باشن، مثلا این اکسل پیشرفته، مالیات مقدماتی یا ممکنه مالیات پیشرفته هم داشته باشیم. اینا هم ممکنه آماده شده باشه و دوره‌های بیشتر، حتی دوره‌های کامپیوتر. و حالا ما در دوره پیمانکاری پیشرفته قراره که یه شرکت پیمانکاری به صورت فرضی تأسیس بشه، اول دوره داشته باشه، طی دوره داشته باشه، بره در مناقصات شرکت بکنه، هزینه‌های مناقصات بده، قرارداد بنویسه، صورت وضعیت بده، صورت هزینه بده، بخواد سود و زیانش حساب بکنه، صورت مالی تهیه کنه، پایان سالش رو انجام بده، سال مالیش رو ببنده و یه چرخه کامل حسابداری رو از نظر حسابداری پیمانکاری قراره که با هم دیگه بریم جلو و قراره که من در این دوره آموزشی این موارد رو به صورت کامل بهتون آموزش بدم. شما با حسابداری پیمانکاری کامل آشنا بشین و از استارت کار که میشه تأسیس شرکت تا بستن دوره مالی و ورود به دوره مالی جدید اون شرکت میتونید همراه من بشید و با هم دیگه این مسیر رو بریم جلو. خب بریم سراغ ادامه ویدیوی آموزشیمون. تبلیغات بسته. من وارد اسلایدی که درش بودم میشم. اینجا خب اینو باید عوض بکنم. دوره پیشرفته پیمانکاری رو معرفی کردم خدمتتون. بریم سراغ محتوا. من جلسه گذشته یه همچین ساختاری رو بهتون معرفی کردم. ساختاری که یه شرکت پیمانکاری ممکنه داشته باشه: بخش خزانه، بخش انبار،
اون طرف حسابی که نقش کارفرما رو داره و پروژه هایی که داره انجام میشه. صرفا خواستم یه ذهنیتی بهتون بدم از یک شرکت پیمانکاری و امور مالی که داره تا برای این جلسه آماده بشید. این جلسه قراره که کدینگ شرکت پیمانکاری رو در محیط نرم افزار سپیدار با هم بررسی کنیم. من دونه دونه گروه حسابهای کل و حسابهای معینش رو باز میکنم، براتون توضیح میدم کاربردش رو تا بتونید به یه تسلط نسبی نسبت به کدینگ پیمانکاری برسید. خب من وارد محیط نرم افزار سپیدار میشم. چرا نرم افزار سپیدار رو انتخاب کردم؟ به دو دلیل. یکی اینکه نرم افزار سپیدار یکی از نرم افزارهایی که الان تقریبا میشه گفت جزو نرم افزارهای مطرح آگهی‌های استخدام حسابداری رو اگه ببینین یه بخش عمده‌ایش مربوط میشه به تسلط شما بر نرم افزار سپیدار و این خودش خیلی کمک کننده است برای شما که بتونین در واقع خب من رو محیط سپیدار وقتی کار میکنم به یه تسلطی شما میرسید دیگه، حداقل با محیطش آشنا میشید. هرچند ما در دوره حسابداری قرار نیست نرم افزار سپیدار رو آموزش ببینیم، قراری که حسابداری آموزش ببینیم، ولی خب خود به خود یه ذره چشمتون آشنا بشن براتون فایده داره. و مورد دوم این که محیط نرم افزار سپیدار محیط ساده ایه و خیلی راحت تر میتونید ارتباط بگیرید باشینم دلیل دومی بود که من سپیدار رو انتخاب کردم. ببینید تو هر نرم افزار حسابداری از جمله سپیدار که برین ما یه بخش حسابداری داریم. کلا این رویدادهای حسابداری و مالیمون اینجا قراره که اتفاق بیفته. من روش که برم یه بخش کدینگ حسابداری ما داریم. حالا تو نرم افزار سپیدار اسمش درختواره حساب‌ها. روش که بزنم یه همچین شمایلی برای ما باز میشه. در نگاه اول این لیست حسابایی که دارید میبینین گروه حساب‌های ما هن. بالاترین سطح طبقه بندی حساب‌هامون که بهشون میگیم گروه حساب. اگه این به علاوه کناریشون رو بزنم حساب‌های کل زیر مجموعه این گروه حساب باز میشه. اگه به علاوه کناری حساب‌های کل رو بزنم حساب‌های معین زیر مجموعه باز میشه و شما در واقع اینجا یه سطح گروه حساب دارید میبینین، یه سطح حساب کل میبینید و حساب‌های معین میبینید. حساب‌های کل همون حسابایی هستن که ما در تحریر دفاتر ازشون استفاده میکنیم. یه سطح ریزتر بشیم و با جزئیات بیشتر بخوایم نگاه کنیم چه حساب‌های معینمون. از حساب معین ریزتر هم داریم، بله، حساب‌های تفصیلیمون. مثلا نرم افزار سپیدار 4 سطحیه، حساب کل گروه حساب داره، حساب کل داره، حساب معین داره و حساب تفصیلی هم داره. چرا حسابای تفصیلی رو نمیتونیم اینجا ببینیم؟ چون حسابای تفصیلی تو سپیدار شناوره، زیر مجموعه یه معین خاص نیست، میتونه با همزمان چند تا معین ارتباط بگیره، برای همین دیگه نمیتونه زیر مجموعه یه حساب معین نمایش داده بشه. ولی خب یه سطح دیگه هم سپیدار داره به اسم تفصیلی که اینجا ما نمیبینیم و سپیدار 4 سطحیه. آیا 4 سطح آخرین سطح ماه و دیگه سطح بعدی نداریم؟ چرا داریم؟ بعضی نرم افزارها 5 سطحی ان، بعضیا 6 سطحی ان. 3 تا سطح اول ما همیشه یکسانه، یعنی گروه حساب همیشه اول، حساب کل دومه و حساب معین سومه. ولی 3 تا سطح بعدی میتونه تفصیلی سطح 1 باشه، تفصیلی سطح 2 باشه و تفصیلی سطح 3. به چه دردی میخورن؟ ببینید هدف از ایجاد کدینگ حسابداری نظم دهی به سیستم و خروجی و گزارش دهیه. در واقع کدینگ حسابداری با توجه به ساختاری که داره در گزارش دهی مالی به ما خیلی کمک میکنه، نظم سیستم رو بالا میبره و یه الگو یا یه شابلونیه برای حسابدار که بتونه راحت تر سندهای حسابداری رو ثبت بکنه. ما اگه کدینگ حسابداری نداشته باشیم، اگه مثلا یه هزینه آب و برق و گاز ثابت با یه کد ثابتی نداشته باشیم، حسابدار هر دفعه بیاد هزینه ثبت بکنه یه کدی رو استفاده بکنه، این دیگه نمیشه سیستم حسابداری. سیستم حسابداری زمانی معنا پیدا میکنه که ما بیایم رویدادها رو در جایگاه و ساختار اصولی خودش ثبت بکنیم. بچه‌ها دقت کنید، اگه به تعریف واژه کدینگ برسیم، کدینگ یعنی کدگذاری. هر کدوم از این حسابا ببینید یه اسمی دارن: صندوق ریالی، موجودی نقد و بانک، دارایی جاری، ولی در کنار اسمشون یه کدی هم دارن. مثلا گروه حسابا رو اگه دقت کنین کداشون 2 رقمیه. دارایی جاری 11، دارایی غیر جاری 12. زیر مجموعهشون حسابای کل کدای 4 رقمی دارن. 2 رقم اولشون میشه کد گروه حسابشون و 2 رقم بعدیشون میشه کد خودشون که مجموع این 2 تا کد میشه کد گروه حساب. یعنی مثلا حساب کل
مثلا حساب کل موجودی نقد و بانک ما الان 11 یه ترکیبی از کد بالایی و یه کد یونیک که شده یه کد 4 رقمی. حسابای معین باز ترکیب کد حساب کل و حساب گروه حسابشه که اینجا 11 گروه حسابو گرفته، 10 حساب کلش رو گرفته، یا همینجوری حساب کلش رو گرفته دیگه. حساب کل وقتی 4 رقمیه 4 رقم حساب کلش رو گرفته به علاوه 2 رقم خودش که در نهایت 6 رقم رو تشکیل داده. بچه‌ها ببینید پس کدینگ حسابداری به روش سلسله مراتبی به این شکله. شما یه گروه حساب دارید با کد 11، بعد حساب کلش 2 رقم بالا رو میگیره، حساب معینش هم 2 رقم 4 رقم حساب کلش رو میگیره. نکته که وجود داره اینه که این کدینگ ها میتونن به صورت تک رقمی هم باشن، یعنی دارایی جاری به جای اینکه کد 11 داشته باشه میتونه کد 1 رو داشته باشه، موجودی نقد و بانک به جای اینکه کد 11 رو داشته باشه میتونه کد 12 رو داشته باشه، یعنی یک بالا رو بگیره به علاوه 11 رو داشته باشه، یعنی یک بالا رو بگیره و اینجا هم باز یک خودش رو هم بگیره و اینجا هم مثلا 111 بشه. ولی چرا 2 رقمیش میکنن؟ تا امکان تعریف حساب‌های بیشتری تو زیر شاخه‌ها ایجاد بشه. ما اگه یه رقمی بکنیم تو هر زیر شاخه میتونیم تا 9 تا نهایتاً حساب بسازیم. این موضوع ممکنه در سطح معین برامون اذیت کننده باشه. ببینید همین الانش ما تو گروه حساب یعنی حساب کل موجودی نقد و بانک ما 10 تا حساب معین داریم. طبیعتاً حساب معینای بیشتری هم مورد نیازمون میشه دیگه. اگه بخواد تک رقمی باشه امکانش نیست و به خاطر همین 2 رقمیش کردم. من خودم تا حالا ندیدم دیگه اگه 2 رقمی باشه تو زیر شاخه حساب کل بیشتر از 99 تا حساب معین ساخته بشه. البته اگر روند تعریف کدینگ درست و اصولی تو شرکت تعریف شده باشه، وگرنه دیدم شرکتی که به صورت استاندارد عمل نکرده و برای مثلا شرکت بازرگانی خارجی بوده اومده به ازای هر سفارشش حساب معین مجزایی ساخته برای اینکه بتونه گزارشگیری داشته باشه، ولی در اصل میتونست از بخشا و امکانات دیگه از سیستم بابت این موضوع استفاده کنه. خب اینم از تعریف کدینگ حسابداری. در ادامه میخوام بهتون تک تک این حساب ها رو معرفی کنم و کاربردشون هم تعریف کنم براتون. برگردیم به گروه حساب. ما اینجا یه تعدادی حساب میبینیم که اینا رو بهش میگیم گروه حساب. بالاترین سطح کدینگ حسابداری میشه گروه حساب، زیر مجموعهش میشه حسابهای کل، زیر مجموعه هر حساب کل هم حسابهای معین. دارایی های جاری رو من قبلا براتون تعریف کردم. دارایی هایی که قابلیت نقدشوندگی زیر 1 سال دارن، غیر جاری یعنی بالای 1 سال دارن. بدهی های غیر جاری و جاری هم به همین شکل. بدهی هایی که ما باید زیر 1 سال پرداختشون کنیم، بدهی هایی که بالای 1 سال موعد پرداختشون رو باید انجام بدیم. حقوق صاحبان سهام هم میشه اون بخشی که مربوط به سرمایه سهامداراست. تفکیک سرمایه انجام میشه، سود انباشته نشون داده میشه، اندوخته ها نشون داده میشه که حالا در ادامه بهش میرسیم. گروه حساب فروش و درآمد جاییه که ما تمامی رویدادهای مرتبط با فروش، برگشت فروش و تخفیفات فروشمون رو ثبت میکنیم. مخارج پیمان میشه همون هزینه هایی که مرتبط با پروژه هامون هست و این هزینه ها قراره که تو بهای تمام شده پروژه بیاد استفاده بشه و اینجا براش یه سرشاخه مجزا ساخته که بتونه گزارشگیری مجزایی داشته باشه و این حرکت کاملا درست و اصولیه. هزینه های فعالیت یعنی هزینه های دیگری به جز هزینه های پروژه که یه شرکت میتونه متحمل بشه، مثل هزینه های کارکنان، حقوق دستمزد و بخش های مختلف. حالا این خودش داستان های مختلفی داره که من توی دوره پیشرفته پیمانکاری خیلی دقیق اینو توضیح میدم بهتون. ببینید حسابداری پیمانکاری خیلی شبیه به حسابداری تولیدیه. یه بهای تمام شده یه پروژه یا پیمان داره که ما باید یه کارهایی شبیه به حسابداری صنعتی انجام بدیم تا بتونیم بهای تمام شده رو حساب بکنیم. یکی از اون بخشاش میشه همین تفکیک کردن حساب‌ها و سرشکن کردن یه سری هزینه‌ها روی پروژه و تفکیک کردن این هزینه‌ها، تسهیم هزینه‌ها بین پروژه‌های مختلف که اینا همشون یه سری موارد مختلف داره که ما تو دوره پیشرفته پیمانکاری اینو بهتون آموزش میدیم. تو دوره رایگان خب کلا فرصت نمی‌کنیم به مبحث پیمانکاری بپردازیم، بیشتر روی موضوع حسابداری بازرگانی تمرکز می‌کنیم.
هزینه‌های فعالیت هم میشه پس هزینه فعالیت رو بهتون گفتم، هزینه‌هایی به غیر از هزینه‌های پیمان که یه شرکت میتونه داشته باشه. سایر هزینه‌ها و درآمدهای غیر عملیاتی، یعنی درآمدها و هزینه‌هایی که شرکت میتونه داشته باشه، تحمل کنه یا براش تحقق پیدا کنه، ولی اینا در راستای فعالیت عملیاتی اون شرکت نیستن. گروه حساب‌های انتظامی هم میشه جایی که ما اسناد تضمینیمون رو ثبت میکنیم، حسابهای واسطمون رو ثبت میکنیم. منظور از حسابهای واسط حسابهایی مثل واسط خزانه داری، واسط انتقال بین انبار، تراز افتتاحیه، تراز اختتامیه، طرف حسابهای انتظامیمون، اسناد تضمینی که دریافت یا پرداخت میکنیم. مخصوصا توی بحث پیمانکاری این خیلی بیشتر خودشون نشون میده و کاربرد داره. گروه حسابهای بالا دارایی‌های جاری، غیر جاری، بدهی‌های جاری، غیر جاری و حقوق صاحبان سهام. تا اینجا اینا رو بهشون میگیم گروه حساب‌های ترازنامه‌ای که در صورت مالی ترازنامه میان. گروه حساب‌های پایین، فروش، درآمد، مخارج پیمان، هزینه، سایر هزینه و درآمدها. تا اینجا بهشون میگیم گروه حساب‌های سود و زیانی که در صورت سود و زیان میان بچه‌ها. و یه دونه حساب انتظامی هم داریم که این تو یادداشت‌های توضیحی میاد. اسناد تضمینی رو ما به هیچ عنوان توی صورت‌های مالیمون منعکس نمی‌کنیم، چون رویداد مالی محسوب نمیشن. البته که از نظر رویداد ارزش مالی و ریالی دارن، ولی رویداد مالی اتفاق نیفتاده، یعنی ریالی جابجا نشده، صرفا یه سری اسناد تضمینی که رد و بدل شده و از نظر ارزش کاملا ارزشمندن. به خاطر همین تو یادداشت‌های توضیحی حتما باید به اونا اشاره کنیم. خب بریم که هر کدوم از گروه حساب رو باز بکنیم و حساب‌های کلش هم بررسی کنیم. گروه حساب دارایی‌های جاری میشه حساب کل موجودی نقد و بانک، جایی که ما تمامی موجودی نقدمون که تو صندوق، تو بانک، تو کارتخانه، تو تنخواهمون اینجا نشون میدیم. سپرده‌های کوتاه مدت یعنی سرمایه‌گذاری‌های زیر 1 سال در هر کجایی که هستن. حساب‌ها و اسناد دریافتنی یعنی طلب‌های ما که زیر 1 سال باید وصول بشه و در راستای فعالیت عملیاتی مونه. یه دونم سایر حساب‌های دریافتنی داریم. در بعضی جاها میگن حساب‌های دریافتنی غیر تجاری، اون بالایی رو میگن تجاری. میشه همون طلب‌هایی که ما باید زیر 1 سال دریافت بکنیم ولی در راستای فعالیت عملیاتی ما نیستن. سرمایه‌گذاری‌های کوتاه مدت میشه سرمایه‌گذاری‌هایی که ما در بخش‌های مختلفی ممکنه انجام بدیم زیر 1 سال باشه، مثلا تو بانک، تو بورس، تو یه شرکتی بخوایم سهامی بخریم و زیر 1 سال قراردادمون رو منعقد بکنیم. موجودی انبارها، خب شرکت‌های پیمانکاری بسته به نوع فعالیتشون میتونن انبار داشته باشن، میتونن مواد اولیه داشته باشن. مواد اولیه‌شون میتونه مصالح باشه، میتونه تجهیزات باشه، بسته به اون فعالیتی که دارن و خب میان از حساب کل موجودی انبار برای نگهداری ریالی موجودی انبارشون استفاده میکنن. پروژه های در جریان تکمیل میشه پروژه های جاری که در جریان تکمیل داره روشون هزینه میشه، انجام میشه و اینجا میان نگهداری میشه حساب‌هاشون. اینم باز بحثش یه بحث مفصلیه که ما توی حسابداری پیمانکاری تو دوره پیشرفته‌اش بهش اشاره خواهیم کرد. سفارشات و اقلام در راه، یه شرکت پیمانکاری بسته به نوع فعالیتش میتونه اقلامی رو خودش وارد بکنه و در پروژه هاش استفاده بکنه یا به فروش برسونه. خب توی سرفصل سفارشات و اقلام در راه میتونه اینا رو ثبت بکنه. اینم موضوعیه که ما در دوره پیشرفته بازرگانی خارجی بهش میپردازیم. پیش پرداختا، مبالغی که ما پرداخت کردیم به هر دلیلی و هنوز کالا و خدماتمون رو در ازای پرداختمون دریافت نکردیم، پس میشه طلب ما و در دارایی‌های جاری ما منعکس میشه. خب حالا هر کدوم از کلاش هم باز بکنم. صندوق ریالی، صندوق ارزی میشه جایی که ما موجودی نقدمون رو چه در واحد ریال چه در سایر واحدهای ارزی میشه مثل دلار، یورو، درهم، یوان، لیر و سایر ارزها میتونیم نگهداری بکنیم و اینجا خب حسابش رو نگهداری میکنیم. تنخواه کردن ریالی همون حسابیه که ما موجودی تنخواهمون رو شارژ میکنیم و برای هزینه های خوردمون ازش استفاده میکنیم. موجودی بانک ریالی جاییه که ما خب بانکامون رو وقتی موجودی داریم میدیم این حساب رو میام ازش استفاده کنیم. بچه‌ها ببینیم ممکنه یه مجموعه چند تا حساب بانکی داشته باشه، چند تا صندوق داشته باشه، چند تا تنخواه داشته باشه. ما ریز حساب‌های بانکی، تنخواه و صندوق‌ها رو میایم در سطح تفصیل نشون میدیم. یه سطح ریزتر از معین میشه حساب‌های تفصیلی
که اینجا تو کدینگ نیومده، چون ساختار نرم افزار سپیدار ساختار تفصیلی شناوره، نمیتونه یه تفصیلی رو محدود بکنه به یه حساب خاص و این ساختار کاملا درستی هم هستا. ولی میخوام اینو بهتون بگم که اینجا خب وقتی ما موجودی بانک های ریالی داریم یه سطح ریزترش میشه تفصیلی که من توی اپیزود مربوط به آموزش کدینگ و اپیزودهای قبلیش بهتون اینا رو توضیح دادم و اونجا میایم تک تک حساب ها رو حالا تفکیک ایجاد میکنیم و در سیستم ثبت میکنیم که حالا ما وقتی برسیم به فصلهای عملیاتی تر مثل حسابداری خزانه، حسابداری انبار، اینا رو بحث تفصیلی رو خیلی راحت تر میتونید لمس بکنید. صرفا توی این ویدیوها میخوام اول به صورت کلی و ساختاری یه توضیح در رابطه با کدینگ بهتون بدم، حساب‌ها رو یکم بشناسید، در واقع الفبای حسابداری رو باهاش آشنا بشین. حالا برسیم به اون بحثی که بخوایم رویدادها رو در سیستم ثبت بکنیم. و اینجا موجودی کارتخوان رو داریم. خب از این حساب در زمانی استفاده میکنیم که ما دستگاه کارتخوان داریم، مشتری میاد کارت میکشه و تو اون فاصله‌ای که اون پوله از زمان کارت کشیدن تا زمان رسیدن اون پول به حساب بانکیمون ایجاد میشه، از این حساب استفاده میکنیم. در نهایت به حساب موجودی بانک میبندیمش. وجوه در راه هم یعنی وجوه واریزی که ممکنه چند روزی طول بکشه تا به دستمون برسه، تو این حساب میبندیمش، بعد دوباره به حساب بانکمون واریزش میکنیم، یعنی با این حساب میبندیمش. و این هم از موجودی نقد و بانک. موجودی واریزنامه های ارزی هم باز به همین شکله، یعنی ما مثل وجوه در راه اول میایم تو این حساب ثبتش میکنیم، در نهایت که اومد به حساب بانکی ارزیمون نشست، به صندوق ارزیمون نشست، میایم با اون حساب صفرش میکنیم. خب اینم از حساب کل موجودی نقد و بانک. سپرده های کوتاه مدت، سپرده های گمرکی، ضمانتنامه های بانکی، سایر سپرده ها، اینا رو داریم. باز اینجا ما ممکنه بر اساس نوع فعالیتی که داریم یه سری سپرده ها و ضمانتنامه ها رو نزد بانک، نزد گمرک، حسن انجام کاری که نزد کارفرما داریم و سپرده هایی که برای شرکت در مزایده ها، مناقصه ها و اسناد تضمینی که پرداخت میکنیم، اینا همشون تو این حساب ها ذخیره میشه. خب این سپرده ها یه جورایی میشن باز دارایی ما یا طلب ما، بسته به حالا اون رویدادی که داره اتفاق میفته. اون در واقع سپرده بلوکه شده‌ای که ما نزد بانک داریم همچنان پول ماه، ولی فعلا نمیتونیم ازش استفاده کنیم، پس میایم تفکیکش میکنیم. به جای اینکه دیگه بیایم تو موجودی نقد و بانک ببینیمش، میایم در این بخش میبینیم. اونم به این دلیل که خب این سپرده فعلا قابل استفاده نیست به دلایلی که ما داریم کار میکنیم. اومده حساب‌هاشو تفکیک کرده و این کاملا درسته. حساب‌ها و اسناد دریافتنی طلبای ما زیر 1 سال در راستای فعالیت عملیاتی. اینجا ما حساب‌های دریافتنی رو باز داریم، میشه طلبای ما از مشتریامون که حالا تو حسابداری پیمانکاری بهش میگیم کارفرماهامون. چک‌های دریافتنی نزد صندوق، چکایی که از کارفرماها گرفتیم نزد صندوقمونه، فعلا نبردیم بانک. چک‌های در جریان وصول یعنی بردیمشون بانک خوابوندیم، فعلا مشخص نیست وصول میشه، برگشت میخوره. ذخیره مطالبات مشکوک الوصول یه حساب ذخیره‌ایه که ما معمولاً آخر سال زمانی که می‌خوایم سال مالی رو ببندیم میایم یه سری موارد رو چک می‌کنیم. در رابطه با حساب‌های دریافتنی هم میایم یه برآوردی می‌کنیم نسبت به، خب معمولاً شرکت‌ها آخر سال می‌خوان حسابشون رو صفر کنن، زنگ می‌زنن به طرف حسابشون، به کارفرماشون، به اونایی که ازشون پول طلب دارن، میگن آقا مثلا این حساب رو برای ما واریز کن، به شرط اینکه حالا موعد پرداختش مشخص نبوده و اون شرکت گفته براتون واریز میکنم. وقتی میخوان تسویه ها رو انجام بدن این مورد رو میان زنگ میزنن به طرف حسابشون و یه برآوردی میکنن. طرف حسابا یه سریشون ممکنه نباشن، یه سریشون ممکنه جواب ندن، بسته به نوع اون ریاکت طرف حساب ها میان یه ذخیره مطالبات مشکوک الوصول میگیرن و اینو فعلا ذخیرهش میکنن تا حالا سال بعد اگر مبلغ دریافت شد میان باز یه سری کارهای دیگه انجام میدن که اون سود و زیانشون درست بشه و مالیات بیشتری پرداخت نکنن. یعنی هم نیان مالیات یه مبلغی رو پرداخت بکنن، هم بیان سال بعدش یا مثلا در فواصل بعدش متضرر بشن و اون مبلغ هم در نهایت نتونن وصول بکنن. اسناد واخواست شده یعنی چکایی که رفته نزد بانک و برگشت خورده. خالص صورت وضعیت دریافتی یعنی صورت وضعیتایی که به کارفرما پرداخت شده، به کارفرما ارسال شده
و در واقع منتظر هستیم که اون کارفرما بیاد تصفیه رو انجام بده. خب جزو طلبای ما محسوب میشه. علل حساب پرداختی به پیمانکاران، فروشندگان، ترخیصکاران و موارد دیگه میشه علل حساب، یعنی پیش پرداخت. حالا چه واژه علل حساب به کار ببریم چه واژه پیش پرداخت، یعنی پولایی که ما فعلا علل حساب یا پیش دادیم به ترخیصکار، فروشنده، پیمانکارهای جزئی که خودمون باش کار میکنیم به عنوان پیمانکار، و این جزء طلبای ما محسوب میشه تا بعداً حالا اون پروژه مشخص بشه، مبلغ نهاییش در نهایت تصفیهش انجام بشه. طلب از پیمانکاران یعنی مشخصه دیگه، باز ما به عنوان پیمانکار، ما اینجا نقش پیمانکار داریم ولی ممکنه باز با پیمانکارهای دیگه سر یه پروژه همکاری داشته باشیم، خودمون نقش کارفرما رو پیدا کنیم. اینجا باز یه طلبی از پیمانکارا داریم. و حساب طلب از کنسرسیوم. بچه‌ها خب این حساب‌های موین خیلی حساب‌هاییه که تخصصی روی بحث حسابداری پیمانکاریه، برای همین ممکنه یه ذره واژه‌هاش براتون تازگی داشته باشه اگه تو این حوزه فعالیت نکرده باشین. طلب از کنسرسیوم معمولا به قراردادهایی میگن که یه ذره از نظر وسعت بزرگه، یه شرکت پیمانکاری شاید نتونه به تنهایی هندلش بکنه، چه حالا از نظر بزرگی چه از نظر تخصصی که داره، و اون پروژه مشترک بین چند تا شرکت پیمانکاری قراره که انجام بشه. به اون اتحاد بین شرکت ها که در یک پروژه پیمانکاری شرکت میکنن میگن کنسرسیوم. حالا این طلب از کنسرسیوم میتونه یک در واقع رویدادی باشه که اون شرکت داره انجام میده و از کنسرسیوم طلبکار میشه. کنسرسیوم پس میشه اتحاد بین چند شرکت پیمانکاری برای انجام یک پروژه خاص به صورت مشارکتی. حساب‌های دریافتنی از محل قراردادها، اینا همشون پس میشه طلب‌های ما که حالا میتونیم بابت قراردادها داشته باشیم، میتونیم بابت صورت وضعیت‌ها داشته باشیم. صورت وضعیت هم بچه‌ها توی حوزه پیمانکاری یعنی یه جورایی همون فاکتور فروشمون تو حوزه بازرگانی. ما وقتی فاکتور فروش میدیم به مشتری پولشو یعنی بدهکار میشه ما و در نهایت پول به ما میده. این موضوع در شرکت‌های پیمانکاری اسمش صورت وضعیته. شرکت‌های پیمانکاری صورت وضعیت میدن به کارفرما چکش میکنه، تاییدش میکنه و پرداختشو انجام میده. خب اینم پس از حساب‌ها و اسناد دریافتنی. پیش پرداخت انجام شده به پیمانکاران هم باز میشه همون پیمانکاران جزئی که ما به عنوان پیمانکار اصلی داریم ازشون خدمات دریافت میکنیم و یه پیش پرداختی بهشون دادیم که جزو طلبای ما محسوب میشه. حساب و اسناد دریافتنی تموم شد. سایر حساب‌ها و اسناد دریافتنی میشه طلب‌های ما نه در راستای فعالیت عملیاتی، مساعده حقوق. خب کارمنده اومدن پیش از ما یه پولی رو گرفتن، میشه جزو طلب‌های ما. وام کارکنان، کارمنده یه وامی رو و مبلغی رو از ما گرفتن، اقساطی پس میدن، باز میشه جزو طلب‌های ما. مطالبات فیش مالیاتی، سایر حساب‌های دریافتنی، اینا همشون میشه طلب‌های ما. مثلا مطالبات فیش مالیاتی یعنی این که ما به هر دلیلی مالیاتمون رو اضافه بر سازمان پرداخت کردیم، حالا یه مطالبه‌ای داریم از سازمان مالیاتی، به عنوان طلبمون میایم شناساییش میکنیم. طلب خب جزو طلب‌های تجاری یا عملیاتی ما نیست، به خاطر همین تو سایر میاریمش. سرمایه‌گذاری‌های کوتاه مدت، سرمایه‌گذاری‌های زیر یه سال مثل سرمایه‌گذاری در بانک یا هر سازمان و ارگان دیگه‌ای که زیر یه سال باشه، در زیر مجموعه حساب کل سرمایه‌گذاری کوتاه مدت میاریمش. موجودی انبارا، باز اینجا خب یه شرکت پیمانکاری گفتم میتونه انبار داشته باشه، میتونه انبارهای متعددی داشته باشه. به ازای هر انبار میایم حساب معینش رو میسازیم. اینجا خب اومده چند تا نمونه بر ما ساخته. پروژه های در جریان تکمیل، اینجا ما خب یه شرکت پیمانکاری میتونه یه پروژه، 2 تا پروژه، چند تا پروژه داشته باشه که در دست انجام باشه همزمان، بسته به وسعت و بزرگی اون شرکت پیمانکاری، بسته به نوع فعالیتش که حالا ابنیه باشه یا موارد دیگه باشه، و یا همزمان که پیمان‌های در دست اجرا داره، مناقصه‌های در دست اجرا هم داره که هر جفتش وقتی ما بخوایم تو حساب‌ها منعکس بکنیم از این حساب میام استفاده میکنیم. اینکه چه مدلی و چه جوری استفاده میشه دیگه یه ذره پیچیدگی داره بچه‌ها، تو دوره پیشرفته پیمانکاری حتما بهتون توضیح میدم. خب این میشد حساب کلی که یه شرکت پیمانکاری واردات داره، تمامی هزینه‌هایی که اون کالا بخواد از یک کشور خارجی برسه در به انبار ما، هزینه‌های حملی که اون ور داره، مالیات داره، ترخیص داره، بیمه داره، گمرک داره، عوارض داره، و بسته به ماهیت اون کالا که مواد خوراکی باشه نباشه، یه سری هزینه‌های دیگه مثل آزمایشگاه و موارد دیگه داره، همش اینجا ثبت میشه. فرض کنید ما یه کالا رو
توی کشور خارجی $1000 ثبت سفارش میکنیم یه دونه کالا. این کالا از زمانی که ثبت سفارش میشه تا برسه به دست ما تمامی هزینه هایی که متحمل میشه مثلا $500. در نهایت این کالا $1500 میرسه به انبار ما و ما $1500 ثبتش میکنیم. اما برای اینکه خب ما یه شرکت که یه دونه کالا وارد نمیکنه که خیلی راحت بتونه حسابش بکنه، کلی کالا، کلی ممکنه اقلام در راه داشته باشه و اینا رو هزینه هاش رو میاد به تفکیک هر سفارش اینجا ثبت سفارش میکنه و براشون حساب میسازه که در نهایت بتونه بهای تمام شدهشون رو حساب بکنه. باز ما تو دوره پیشرفته بازرگانی حتما بهش اشاره خواهیم کرد. پیش پرداخت‌ها یعنی پولایی که ما پیش دادیم کالا خدمات دریافت نکردیم. پیش پرداخت خرید موجودی یعنی اینکه ما یه کالایی رو از شرکتی طلب داریم، دارایی رو از شرکتی طلب داریم، هزینه‌ای که هنوز متحمل نشدیم ولی پیش پرداختش رو دادیم، مالیات قراردادها یعنی هنوز مالیات قطعی نرسیده ولی پیش پرداختی داده شده. پیش پرداخت اجاره میتونه اجاره هایی باشه که ما جلو به مجر خودمون پرداخت کردیم. پیش پرداخت هزینه سود و کارمزد وام ها هم اینم زمانیه که ما بخوایم در واقع یه وامی رو از بانک دریافت کنیم. بعضی بانک شرایطشون اینه آقا بیا یه پولی رو مثلا بخوابون به حساب به مدت 3 ماه که بعداً بتونی تا یه وام 5 ساله به این مبلغ بگیری. اینجا میایم نگهداریش میکنیم. پیش پرداخت مالیات، ارزش افزوده، اینا هم خب میشه زمانی که ما خریدی انجام میدیم، ارزش افزوده‌ای پرداخت میکنیم و اون ارزش افزوده رو و فروشی هم انجام میدیم ارزش افزوده‌ای دریافت میکنیم. خب اون دریافت و پرداخت ارزش افزوده که در نهایت ما به تفاوت شما باید به سازمان امور مالیاتی پرداخت بکنیم در این حسابا نگهداری میشه و در نهایت اون ما به تفاوت پرداخت میشه. پیش پرداخت اینم باز تو دوره ارزش افزوده بهش اشاره میکنم. ما یه دوره هم خواهیم داشت به اسم مالیات بر ارزش افزوده، زیر شاخه دوره‌های مالیاتی مونه نه حسابداری. کلا بحث مالیات، بحث ارزش افزوده اینا همشون بحث‌های مجزایی از حسابداریه. کلا شما اگه حالا چه تو مجموعه حساب تیوب چه در مجموعه دیگه دوره‌ها رو ببینی، دسته‌بندی دوره‌ها اینجوری نیست که یه دوره مشترک حسابداری و مالیاتی و بیمه و اینا باشه. خب هر کدوم از اینا موضوعات تخصصی جداگونه است و تخصصی بهش اشاره خواهیم کرد. پیش پرداخت به پیمانکاران جز، باز خب ما ساختارمون اگه پیمانکار کل باشیم و پیمانکاران جزئی داشته باشیم پیش پرداختی که داریم اینجا نگهداری میشه. بقیه هم همینه بچه‌ها، یعنی پیش پرداخت‌ها مشخص، پیش پرداخت بیمه قرارداد، پیش پرداخت قرارداد، اینا همشون میشن مواردی که ما پیش پولو دادیم و هنوز کالا خدماتی دریافت نکردیم یا هنوز اون تعهدی که اون سازمان به ما داشته انجام نشده و این مبالغ رو ما طلبکاریم تا زمانی که اون بدهی ما قطعی بشه و مشخص بشه. در نهایت این پیش پرداخت به حساب بدهی ما که قطعی شد بسته میشه و ازش کسر میشه. خب بریم به سراغ دارایی‌های غیر جاری. بازش میکنم، این بالایی رو میبندم. اینجا ما دارایی‌های ثابت رو داریم، دارایی‌هایی که به صورت فیزیکی در راستای فعالیت عملیاتی داره استفاده میشه، عمرشون بالای 1 ساله. دسته‌بندی داره، گفته دارایی‌های ثابت زمین داری، ساختمون داری، تأسیسات داری، ماشینالات داری، چیزای دیگه هم داشته باشیم میتونیم براش حساب معین بسازیم، زیر مجموعه حساب معینش بیایم مشخصش کنیم. بچه‌ها یه سوالی ممکنه تو ذهنتون باشه، بگین خب ما ممکنه چند تا ساختمون داشته باشیم، همونجوری که اینجا نوشته ساختمان‌ها جمع بسته. ما اون ریز ساختمونامون رو در حساب تفصیلی مشخص می‌کنیم. هر جا دیدید که نیاز یه لول ریستر هم بشید بدونید که یه لول ریستر به اسم تفصیلی داریم، اونجا میتونیم مشخصش کنیم. خب اینجا پس ما دارایی‌های ثابت فیزیکی ملموسه که در راستای فعالیت عملیاتی و به مالکیت اون شرکت هستن و عمر بالای 1 سال دارن رو خواهیم داشت. استهلاک انباشته ما خب یه دوره پیشرفته داریم به اسم دارایی‌های ثابت بچه‌ها، اونجا میایم کامل بحث دارایی ثابت رو بهتون میگیم، ولی این رو بدونید که دارایی‌های ثابت بر اساس قوانین مالیاتی میتونن در سال بر اساس نرخ و روشی که براشون مشخص شده مستهلک بشن. روش‌های استهلاک متفاوتی داریم و روندها و رویدادهای مختلفی برای دارایی ثابت داریم که در دوره پیشرفته بهش اشاره می‌کنیم. یکی از حساب‌هایی که ما در آخر سال، آخر ماه در زمان محاسبه استهلاک دارایی‌ها ازش استفاده می‌کنیم استهلاک انباشته است که کاربردهای خودش رو داره، بهتون توضیح خواهم داد در دوره دارایی ثابت. سپرده‌ها و مطالبات بلند مدت یعنی طلب‌های ما که بالای 1 ساله، مثل
البته سپرده هایی که بالای یه ساله، ببخشید، مثلا سپرده های بلند مدت بانک ما، مثلا یه سرمایه گذاری بلند مدت رو بانک انجام دادیم. سایر دارایی ها میشه حق و امتیازها و ودایع و موارد دیگه که دارایی هایی که غیر ملموسن. حالا اینجا نیوردتشون توی دارایی های نامشهود، ولی میتونیم یه حساب کل به اسم دارایی های نامشهود هم در کنار دارایی های ثابت یا مشهود داشته باشیم. اونجا مثلا حق امتیاز، حق اختراع و موارد دیگه‌ای که ارزش معنوی دارن، ارزش ریالی دارن، ولی به صورت فیزیکی و ملموس قابل لمس نیستن. مثلا یه دامنه وبسایتی که یه سایت داره، مثل شماره رند یا شماره‌های رندی که حالا چه شماره موبایل باشه چه ثابت باشه یه مجموعه داره، مثل حق اختراع و امتیاز خاصی که اون شرکت داره، میتونه قیمت گذاری کنه، میتونه ارزش گذاری کنه و در حسابهاش منعکس بکنه برای اهداف خاصی که داره. این همیشه دارایی غیر جاری. بدهی‌های جاری، بدهی‌هایی که زیر یه سال باید ما پرداخت بکنیم، تقسیم میشه به حساب‌ها و اسناد پرداختنی، یعنی همون بدهی‌های ما. بازش که بکنم اینجا میشه بدهی‌های ما مستقیما، چک‌هایی که پرداخت کردیم با سررسید زیر یه سال، اسنادی که نشون دهنده بدهی ارزی ما زیر یه سال هستن. حالا میتونه همون چک هم باشه اگه بتونیم چک ارزی صادر کنیم. بدهی های به کارفرمایان و پیمانکاران، ما اگه در نقش پیمانکار باشیم زیر یه سال پولی رو بخوایم بدیم، اینجا شناسایی میکنیم. در نقش کارفرما باشیم اینجا شناسایی میکنیم. اینکه چطور میتونیم هر کارفرما باشیم هم پیمانکار، این رو در دوره پیمانکاری حتما بهتون میگم. بدهی به کنسرسیوم، گفتم کنسرسیوم یعنی اتحاد چند تا شرکت پیمانکاری برای مشارکت در انجام یه پروژه خاص، که یه کنسرسیوم، یه اتحادی مشارکتی تشکیل میشه و در نهایت همه شرکت‌ها حساب‌هاشون رو با اون کنسرسیوم صاف میکنن. علل حساب دریافتی از کارفرما، پیش دریافتایی که ما از کارفرمامون بابت پروژه ها داریم. خب سایر حساب‌ها و اسناد پرداختنی، اینجا میشه بدهی‌های ما نه در راستای فعالیت عملیاتی، مالیات بر درآمد شرکت، مالیاتی که سالانه مشخص میشه، مالیات پرداختی حقوق دستمزد کارکنان، یعنی همون مالیات حقوقشون که در دوره حقوق دستمزد بهتون میگم، مالیات پرداختی تکلیفی اشخاص ثالث. خب اینجا ما ممکنه بر اساس یه سری رویدادهایی که در پروژه هامون داریم، چه برای کارکنانمون چه بر اساس درآمدمون، یه سری بدهی‌های مالیاتی و بیمه‌ای داشته باشیم. مالیاتی ها مشخصه، بیمه‌ای ها هم مشخصه. من دیگه وارد بحث مالیات و بیمه خیلی نمیشم چون واقعا بحث تخصصی خودشو داره، نیازمند یه مواردیه که شما بعد اول دوره‌های مربوط به بیمه و مالیات رو ببینید بتونید درکش کنید. الکی بخوام یه جمله توضیح بدم شاید اصلا به دردتون نخوره. ولی کلا خب سایر حساب دریافتنی اومده مالیات و بیمه رو به صورت کامل پوشش داده و اینجا یه سری حساب‌ها رو گذاشته. توی قسمت‌های قبلی اگه دقت کنید ما اینا رو خیلی نداشتیم. تو بحث پیمانکاری مثلا بیمه و مالیات رو خیلی داریم. یه ذره مدیریت بیمه و مالیات تو شرکت‌های پیمانکاری نسبت به شرکت‌های دیگه بچه‌ها سخت‌تره، چون ما همزمان یه قرارداد با کارفرما داریم، کارفرما خودش یه مبلغی از بیمه رو باید بپردازه، یه مفاسد حساب بیمه، یه سری چیزایی داریم که رویدادهای مختلف مربوط به بیمه و مالیات و حساباش یه ذره پیچیده‌تره نسبت به حساب‌های شرکت‌های تولیدی، بازرگانی یا خدماتی. برای همین خب اینجا اومده نمونه حساب‌ها رو گذاشته، ولی این دلیل برای نیست که ما از این حساب‌ها حتما باید استفاده کنیم. بسته به ماهیت شرکتمون میتونیم حساب‌های خاصی رو انتخاب کنیم، ازش استفاده کنیم. این حساب‌ها هم کامل نیست، ممکنه باز حساب‌هایی رو مجبور بشید اضافه هم بکنید. خب سپرده‌های دریافتنی، سپرده حسن انجام کار. ما خب حسن انجام کار بذارید یه توضیح بدم، چند بار اینجا اشاره شد ولی من توضیحی ندادم. ببینید بچه‌ها، ما وقتی به عنوان پیمانکار می‌خوایم با کارفرما قراردادی رو ببندیم، قرارداد صرفا مثلا مبلغش 1 میلیارد تومانه، 10%، 8%، 9% بر حسب اون توافقی که ما با کارفرمامون داریم از مبلغ قرارداد نزد کارفرما میمونه. معمولا وقتی پروژه تموم میشه، تکمیل میشه و تمامی مبالغ به پیمانکار پرداخت میشه، یه مبلغی میمونه به اسم حسن انجام کار. فرض کنید مثلا یه ساختمون رو ما برای کارفرمامون ساختیم. کارفرما خب زمان تکمیل پروژه تمام مبلغ رو تصفیه نمی‌کنه، یه حسن انجام کار باز به مدتی که توافق کردیم نزد کارفرما میمونه
مثلا برای 3 ماه، برای 4 ماه، برای 5 ماه. اینم بابت اینه که خب اون پروژه شاید در ظاهر ایراداتی داشته باشه که تو 2-3 ماه، تو 2-3 هفته، تو 2-3 روز خودشو نشون نده. و حالا طبق توافقی که داشتیم 6 ماه ما 10% رو نگه می‌داریم تا مطمئن بشیم پروژه به صورت صحیح و کامل و درست انجام شده و این پول رو ما در نهایت به پیمانکارمون یا از کارفرمامون دریافت می‌کنیم. حسن انجام کار میشه این اسمش مشخصه، اون حسن نیتی که نزد کارفرما میمونه برای اینکه در نهایت بهش ثابت بشه که این پروژه تموم شد. حالا اگه پروژه به مشکل خورد، خب یه حسن انجام کار نزد کارفرما هست و این یه جور اهرمه برای کارفرما که پیمانکار رو مجاب بکنه بیاد اون نواقص رو دوباره درست بکنه که وظیفه‌ش هم هست که این کار رو انجام بده، حالا بر اساس اون قراردادی که نوشته شده. پیش دریافت یعنی مبالغی که ما دریافت کردیم، تعهداتی که ما داریم و هنوز اون کالا و خدماتمون رو تحویل ندادیم. پیش دریافت پیمان، پیش دریافت مواد و مساله، سایر پیش دریافتا. توی قراردادهای پیمانکاری خب پیمانکار ممکنه همون اول که یه عقد قراردادی اتفاق میفته یه پیش دریافتی از کارفرما بگیره، با اینکه هنوز کاری انجام نداده، صرفا یه قراردادی بسته شده. این پیش دریافته ممکنه بر اساس توافق دریافت بشه و نکته‌ای که وجود داره اینه که خب اون حساب پیش دریافت که میشه بدهی و اینجا ما منعکسش میکنیم. ذخیره مالیات حسابیه که ما آخر سال زمانی که سود و زیانمون رو حساب میکنیم بر اساس گروه مالیاتی که درش قرار داریم و نرخ مالیاتی که برامون مشخص شده یه ذخیره مالیات برای خودمون میگیریم و این عدد سود و زیانمون رو پایین‌تر نشون میدیم تا برآورد دقیق‌تری از سود و زیان داشته باشیم. اگه بخوایم سود سهام پرداختی داشته باشیم به سهامدارا، بتونیم عدد دقیق‌تری رو بهشون پرداخت بکنیم تا سال بعد به مشکل نخوریم. این ذخیره مالیات برای زمانی که ما آخر سال که داریم این کارا رو انجام میدیم، خب رقم قطعی مالیات شرکت‌ها بعد از رسیدگی‌ها مشخص میشه و نکته‌ای که وجود داره اینه که ما باید یه برآورد خودمون داشته باشیم تو حسابمون و بعد حالا اگه رقم قطعی مشخص شد بتونیم این حساب رو با اون رقم قطعی ببندیمش. سایر ذخایر باز اینجا ممکنه ما آخر سال بسته به نوع فعالیت و نیازمون یه سری ذخایر رو داشته باشیم، ذخیره مرخصی‌های استفاده نشده، ذخیره صنوات کارکنان، ذخیره به فرض مثال مطالبات مشکوک الوصول. اینا همش میتونه در این بخش ساخته بشه، ازشون استفاده بشه. اصطلاحاً بهش میگن اصلاحات آخر سال یا تعدیلات آخر سال که با اسم ذخیره هم میشناسیمشون. تو گوگل اگه سرچ بکنید ذخایر یا اصلاحات آخر سال براتون میاد. خب بدهی‌های جاری تموم شد. بدهی‌های غیر جاری. غیر جاری یعنی غیر تجاری یا در راستای فعالیت عملیاتی ما بدهی‌هایی نداریم. اینجا مثلا حساب‌های پرداختنی بلند مدتمون رو میاریم که بالای یه سال بعد بدهیمون رو پرداخت کنیم، تسهیلات مالی دریافتی بلند مدت، مثل وام هایی که باید پرداخت بکنیم، ذخیره مالیات ذخیره مزایای پایان خدمت کارکنان. خب بر اساس قانون کار ما باید به همه کارمندامون که به صورت قانونی دارن در شرکتمون فعالیت میکنن به ازای کارکرد سالانه‌شون یه پایه حقوق بهشون پرداخت بکنیم به نسبت کارکرد سالانه‌شون و این پرداخته میتونه آخر سال انجام بشه، میتونه ذخیره گرفته بشه سالهای بعد پرداخت بشه. این بسته به سیاست و تصمیم گیری شرکت و توافقش با کارکنان داره که این اتفاق بیفته، ذخیره بشه یا همونجا بازخرید بشه و پرداخت بشه. ذخایر و سایر بدهی‌های معوق، ذخیره بیمه پیمان‌ها، باز اینجا اومده تو سایر بدهی‌ها که بدهی‌های غیر جاری میشن. مثلا یه ذخایر و سایر بدهی‌های معوق هم آورده. ممکنه مثلا توی بحث‌های بیمه‌ای که پیمانکارا درش شرکت میکنن بعدن مثلا یه سری بدهی‌ها شرکت بیمه بگه اینا رو پرداخت نکردی، اینا رو میاد آخر سال یه ذخیره میگیره، یه رقمی رو برآورد میکنه که اون برای سال یه دفعه چیز نشه، چی میگن، سورپرایز نشه با یه رقمی که شرکت بیمهش میده حالا یه جریمهش کرده یا بدهی معوقی بوده که در دفاتر شناسایی نشده. چون میگم بحث‌های بیمه‌ای تو شرکت پیمانکاری داره پیچیدگی داره.
ممکنه یه سری چیزا آیتما از قلم بیفته و بابت این موضوعات یه ذخیره‌ای میگیرن، یا ممکنه یه سری رقم‌ها اصلا مشخص نشه، مثل مالیات که مثلا ما هنوز رقم قطعی مشخص نشده، براش یه ذخیره میگیریم که بتونیم در نهایت با اون مفاسد حساب و یه سری کارهای دیگه بدهی نهاییمون مشخص بشه. این حساب مخصوص این کاراست. خب من بدهی‌های جاری رو میبندم، میریم حقوق صاحبان سهام. حقوق صاحبان سهام، اینجا ما قسمت سرمایه رو داریم، به تفکیک تمامی سهامدارامون اینجا میزان ریالی سرمایه‌شون مشخص میشه، اندوخته قانونیمون رو داریم. خب ما طبق قانون باید تا سقف 10% دارایی‌های شرکتمون رو هر سال اندوخته بگیریم، 5% از سود اون سالمون رو بگیریم تا برسه به سقف 10% از مجموع کل دارایی هامون. بعد از اون دیگه حالا اندوخته گرفتن اجباری نیست و اختیاری میشه. ممکنه اندوخته‌های دیگه‌ای هم شرکت داشته باشه. سود و زیان انباشته، سود و زیان جاری، حسابیه که ما آخر سال زمانی که بخوایم سود و زیانمون حساب بکنیم اول میبندیمش به سود و زیان جاری، بعد از اون سود و زیان جاری رو یه سری تعدیلات و ذخایر رو یه سری کارا انجام میدیم، میبندیمش به انباشته. تقسیم سود هم حسابیه که خب ما آخر سال بخوایم سود سهام پرداختی به سهامدار داشته باشیم از این حساب استفاده میکنیم. ببینید هر کدوم از اینا رو باز بکنم این یه دونه معین زیرشه، اینم یه دونه، اینم احتمالاً یه دونه، بله. و دیگه توضیح معیناشو جدا نمیدم چون صرفا اینا ساخته شدن که استفاده بشن، یعنی آیتمای خیلی گوناگونی ندارن که بخوام دونه دونه توضیح بدم، دیگه توضیحاتشو بهتون دادم. حقوق صاحبان سهام تموم شد. فروش و درآمد و حساب‌هایی که ما خب در راستای درآمدهامون میام شناسایی میکنیم. درآمد پیمان، صورت وضعیت‌های تایید شده، تعدیل صورت وضعیت‌های تایید شده. صورت وضعیت گفتم مثل همون فاکتور فروش ما تو اگه قسمت‌های مربوط به کدینگ تولیدی و بازرگانی و خدماتی رو دیده باشین، تو قسمت فروش و درآمد ما حساب فروش رو داشتیم. توی پیمانکاری ما بهش میگیم صورت وضعیت‌های تایید شده که همون درآمدهای قطعی شده میشه. اینجا هم باز مثلا یه بار صورت وضعیت ارسال شده، کارفرما دیدتش، یه سری اعتراضا کرده، در نهایت یه جلسه گذاشتیم و تعدیل شده. صورت وضعیت‌های در راه، درآمدهای برآوردی، اینا همشون میشه درآمدهای یه شرکت پیمانکاری که تو حساب‌های مختلف بسته به رویدادهای مختلف شناسایی میکنه. تو حسابداری پیمانکاری تو دوره پیمانکاری حتما بهتون توضیحشون رو میدم. سایر درآمدها و هزینه‌های عملیاتی که سود و زیان فروش ضایعات. خب ما ضایعاتی توی پروژه داشته باشیم در راستای فعالیتمون بوده ولی جزو اون آیتمای اصلی درآمدیمون نیست، برای همین تو سایر میاریمش. سود و سپرده‌های بانکی، فروش اسناد مناقصه، سایر هزینه و درآمدها، اینا هم باز آیتماییه که ما درآمدهای عملیاتیمون بوده ولی جزو آیتمای اصلیمون نیست، تو سایر نشونشون میدیم. حساب فروش رو داریم. ببینید چرا فروش آورده اینجا مثل حسابداری بازرگانی. شرکت‌های پیمانکاری در کنار فعالیت پیمانکاریشون ممکنه مثلا فرض کنیم ما یه پروژه‌ای داشتیم، یادم یه شرکت پیمانکاری بود که میومد برای آزمایشگاه‌ها یه آزمایشگاهی رو تجهیز می‌کرد، یعنی مثلا آزمایشگاه بیمارستانی بود، میومد 0 تا 100 قراردادش رو با اون بیمارستان میبست، تمامی تجهیزاتش رو تامین میکرد، میساخت. خب یه سری پروسه داره دیگه، آزمایشگاه فقط بحث کالا و تجهیزات نیستش که، یه سری آیتما ممکنه باید ساخت و ساز بشه، یه سری تجهیزات باید اونجا مستقر بشه، در نهایت حالا ممکنه مثلا آموزش داده بشه به کارکنان، خیلی پروژه ممکنه متفاوت باشه. در نهایت خب این آزمایشگاه طی قرارداد ساخته میشد و تحویل میشد، ولی بعد از اون همکاری بیمارستان با اون شرکت تموم نمیشد. اون بیمارستان وقت به وقت برای اینکه بتونه به فرض مثال تجهیزاتش رو به روز نگه داره ممکن بود تجهیزات جدید بخره، ممکن بود تجهیزاتشون معیوب بشه، تعمیرکار از اون شرکت بخواد بیان تجهیزاتشو تعمیر کنن، دیگه اونجا نمیشه قرارداد پیمانکاری، اونجا میشه فروش تجهیزات از شرکت پیمانکاری به اون بیمارستان که یه جور فعالیت بازرگانیه. ببینید ما شرکت ها رو نمیتونیم صرفاً شرکت تولیدی، صرفاً شرکت بازرگانی یا پیمانکاری در نظر بگیریم. ممکنه یه شرکت همزمان 3-4 تا فعالیت داشته باشه
و این تقسیم بندیه که ما خودمون ایجادش کردیم. یعنی شرکت ها حتما نباید در قالب فقط فعالیت پیمانکاری کارشون رو انجام بدن، میتونن همزمان چند مورد باشن. حتی شرکت پیمانکاری میتونه کالاهای خودش رو خودش تولیدم بکنه، یعنی فعالیت حسابداری صنعتی و تولیدی داشته باشه، در کنارش در زمان فروش محصولات بیاد حالا با مدل بازرگانی کالا و خدماتش رو بفروشه یا با مدل پیمانکاری بفروشه. این دیگه بستگی به اون ساختار و تصمیم شرکت داره که کدومش براش اوکی هستش. خلاصه این که ما حتما نباید در قالب یه نوع فعالیت کارمون رو انجام بدیم. پیمانکاری ها میتونن خب انواع مدل فعالیت رو داشته باشن. برگشت فروش و تخفیفات هم مربوط به همین فروش ها میشه که اگه برگشت خورد، اگه تخفیفی دادیم، اینجا میایم شناسایی میکنیم. اثر کاهنده روی بحث فروش داره. حساب کل فروش و درآمدمون تموم شد. میریم سراغ مخارج پیمان، هزینه هایی که ما برای پروژه هامون انجام میدیم. مخارج پیمان بازش میکنم اینجا. خب ببینید یه پروژه پیمانکاری، برای شرکت در یه پروژه پیمانکاری ما ممکنه اسنادی رو رد و بدل کنیم، ممکنه هزینه هایی رو متحمل بشیم، همچنان که هنوز اون پروژه اتفاق نیفتاده، صرفا ما تو مرحله‌ای هستیم که میخوایم تو مناقصه شرکت کنیم. یعنی در بین شرکت های پیمانکاری که دارن رقیب ما هستن و تو اون مناقصه شرکت کردن، میخوایم پیشنهاد خودمون رو به کارفرما ارائه کنیم. حتی برای شرکت در مناقصه و ارائه پیشنهاد ما باید یه سری هزینه ها رو متحمل بشیم، مخصوصا تو مناقصه های دولتی که این اتفاق میفته و رقم خیلی زیادی نیست، ولی خب ما 1 ریال هم باید تو حسابداری ثبت بکنیم، هزینه هاشون رو تفکیک داشته باشیم. پس میایم از حساب کل مخارج پیمان استفاده میکنیم و اینجا هزینه های خودمون رو ایجاد میکنیم. اینجا یه چند نمونه براتون هزینه آورده، ولی خب میتونید شما هزینه های خودتون هم ایجاد بکنید. بهای تمام شده پیمان اگه واردش بشیم، خب اینجا اون حسابیه که ما در نهایت هزینه هامون رو به بهای تمام شده پیمان میبندیم. ببینید هزینه هایی که ما تو گروه حساب مخارج پیمان میایم ثبت میکنیم، مثل حسابداری صنعتی هزینه هایی نیستن که ما بخوایم تو صورت مالی سود و زیان منعکسشون بکنیم. مخارجی هستن که ما در نهایت باید صفرشون کنیم، به بهای تمام شده پیمان ببندیمشون. تو حسابداری پیمانکاری بهش حتما میپردازیم. اینجا دیگه من خیلی وارد جزئیات نمیشم. بهای تمام شده کالای فروش رفتن مربوط میشه به کالاهایی که ما در راستای فعالیت بازرگانیمون، گفتم یه شرکت پیمانکاری میتونه بازرگانی باشه و اگه بازرگانی باشه در نهایت حساب بهای تمام شده کالای فروش رفته هم داره و این حساب رو برای این محصولاتش میایم استفاده میکنیم. خب اینم از مخارج پیمان. هزینه های فعالیت میشه اون هزینه هایی که شرکت پیمانکاری به غیر از هزینه های مرتبط با پروژه‌اش داره پرداخت میکنه. هزینه حقوق دستمزد، شاید بگید خب هزینه حقوق دستمزد توی پروژه هاش هم ممکنه یه سری افراد باشن که دارن کار میکنن و اونا هم دارن حقوق میگیرن. بله بچه‌ها اونا دارن حقوق میگیرن، ولی ما میایم ساختار هزینه های حقوق دستمزدمون رو تفکیک میکنیم. حقوق دستمزدی که در پروژه پرداخت میشه، حقوق دستمزدی که مربوط به واحدهای دیگر سازمانمونه، مثل واحد اداری، واحد انبار، واحدهای دیگه‌ای که به غیر از واحد پروژه داره براشون هزینه پرداخت میشه و این حتما باید تفکیک بشه تا بتونیم هزینه های یه پیمان رو تصمیم بکنیم، بهای تمام شده پیمان رو به دست بیاریم. هزینه های کارکنان، هزینه هایی که حقوق دستمزد رو توضیح بدم بهتون، بذارید اینو اول توضیح بدم. حقوق دستمزد خب حالا چه به صورت پیمان باشه، یعنی مربوط به یه پروژه پیمان باشه، چه در واحدهای دیگه‌ای باشه، خودش آیتمای خودشو داره. حقوق پایه، اضافه کاری، حق شیفت، اینا میشن آیتم هایی که کارکنان ما به صورت ماهانه ما باید بهشون پرداخت بکنیم و به عنوان هزینه شناساییشون میکنیم. اینجا ببینید بسته به اون آیتمایی که پرداخت میکنیم ممکنه عناوین متفاوتی داشته باشن. این عناوین رو به علاوه کلی عناوین دیگه و قوانین مرتبط با محاسبات حقوق دستمزد من حتما تو دوره حقوق دستمزد بچه‌ها بهتون آموزش میدم. ما یه دوره پیشرفته حقوق دستمزد خواهیم داشت، یه دوره مقدماتی هم خواهیم داشت البته، ولی خب محاسبات و اون پیچیدگی هایی که داره و قوانین مالیاتی و بیمه و وزارت کار مرتبط با حقوق دستمزد توی دوره حسابداری حقوق دستمزد حتما بهتون آموزش داده میشه و این آیتما اونجا کامل بهش پرداخته میشه. اینا همش هزینه است، هزینه هایی که ما ماهانه به کارمندامون پرداخت میکنیم در قالب عناوین مختلف و قوانین مختلفی که ملزم هستیم اینا رو پرداخت کنیم.
هزینه‌های کارکنان یعنی هزینه‌هایی که مرتبط با همون کارکنانه ولی به خودشون پرداخت نمیشه. حقوق دستمزد ماهانه به خود کارکنان پرداخت میشه ولی اینا هزینه‌هایی هستن که مرتبط با کارکنان ایجاد میشه ولی خب به خود کارکنان پرداخت نمیشه. مثلا سفر و اقامت به اون هتل و مسافرخونه و جایی که حالا کارمند ما رفته اقامت کرده پرداخت میشه. پذیرایی آبدارخانه خب کارکنانن که میرن چای میخورن یا ممکنه برای مهمونام باشه. حالا خیلی نمیام تفکیک بکنیم موضوع ولی مرتبط با بیشتر کارکنانه ولی ما به اون فروشگاهایی که ازشون خب اقلام رو خریداری میکنیم پرداخت میکنیم. عیاب و ذهاب سایر هزینه‌های کارکنان هم باز میشه هزینه‌های مرتبط با کارکنان که به خودشون پرداخت نمیشه. هزینه‌های عملیاتی هر شرکت بسته به کارهایی که داره انجام میده یه سری هزینه‌های دیگه هم داره که مرتبط حالا مستقیم با کارکنان نیست، مثل آب و برق و گاز و تلفن و اینترنت و حق اشتراک نرم افزارا و هزینه پست اقلامش و اجاره محلش و اینا. خب صرفا نمیتونیم بگیم به خاطر کارکنانه، اینا یه جورایی به خاطر شرکته، به خاطر بقای شرکت و اون کارهایی که داره انجام میده. یه سری هزینه‌ها رو به صورت ماهانه، سالانه باید متحمل بشه و پرداخت بکنه. اینا خیلی میتونن متغیر باشن، چند نمونه اینجا براتون تعریف شده ولی خب شما بسته به نوع فعالیت اون شرکت باید هزینه‌های خودش رو حتما ایجاد بکنید و به تفکیک ثبت بکنید. هزینه‌های استهلاک، دارایی‌هایی که استفاده میشه، هزینه‌های استهلاکش اینجا شناسایی میشه. بچه‌ها ببینید یه موضوعی در حسابداری پیمانکاری هست. ما در پروژه‌های پیمانمون هزینه حقوق دستمزد داریم، هزینه‌های جاری که ممکنه اتفاق بیفته، مواد اولیه داریم، تجهیزات داریم و اگه ما ماشینالات و تجهیزات رو از خودمون بیاریم تو پروژه‌ها، حتی هزینه استهلاک اون وسایل و تجهیزات هم میاد تو بهای تمام شده پروژه استفاده میشه. یعنی ما هزینه‌های استهلاک مرتبط با ماشینالاتی که در پروژه‌های پیمان استفاده میشه رو نمیایم تو صورت مالی سود و زیان منعکس بکنیم. من چند بار توی این ویدیو گفتم صورت مالی سود و زیان یا ترازنامه، شاید خب ما هنوز بهش نرسیدیم، یعنی تو فصل‌های آینده میایم صورت سود و زیان میگیم و اینو گوشه ذهنتون داشته باشین که من حتما در مورد صورت سود و زیان و ترازنامه براتون ویدیو در همین دوره مقدماتی درست خواهم کرد. ولی میخوام بگم که این هزینه ها با هزینه های دیگری که ما در سازمانمون داریم متفاوتن و اونا رو حتما میاریم توی بهای تموم شدهمون. کلا ببینید بچه‌ها توی شرکت ها، چه تو فعالیت پیمانکاری، چه تو فعالیت تولیدی، چه تو فعالیت خدماتی یا بازرگانی، هزینه ها، البته بازرگانی و خدماتی شاید خیلی پررنگ نباشه ولی تو تولیدی و پیمانکاری یا در بازرگانی خارجی ما بحث بهای تمام شده داریم. خیلی خلاصه اینو ملکه ذهنتون کنید، به نظرم خیلی کمکتون میکنه. اینکه یه کالا یا خدماتی تحویل میشه به مشتریمون، به کارفرمامون و این کالا و خدمات برای اینکه تحویل بشه و به فروش بره به کارفرما یه سری هزینه ها برای خودمون داشته. حالا تو تولید یه سری هزینه های تولید داشته، تو پیمانکاری اون پروژه برای اینکه تکمیل بشه یه سری هزینه ها برای ما داشته، حقوق دستمزد و دارایی و اینا. توی بازرگانی خارجی اون کالا برای اینکه به دستمون برسه، به انبارمون برسه، یه سری هزینه‌های بیمه و ترخیص و حمل و نقل و اینا داشته. خب این هزینه‌ها باید سرشکم بشه روی اون پروژه، روی اون کالا که به دستمون میرسه و به فرایند محاسبهش میگیم بهای تمام شده. پس ما تو تولید بهای تمام شده داریم، تو پیمانکاری داریم، تو بازرگانی خارجی داریم، تو بازرگانی هم داریم ولی نه اونقدر پررنگ و خیلی قوی و پیچیده. توی خدماتی هم داریم حتی، ولی باز میگم خدمات بازرگانی خیلی پیچیده نیستن. سایر هزینه‌ها و درآمدهای غیر عملیاتی میشه درآمدها و هزینه‌هایی که ما به دست آوردیم و در راستای فعالیت عملیاتی نبودن. بازش که بکنم مثل هزینه‌های بازاریابی و توزیع و فروش. البته بازاریابی و توزیع و فروش یه جوری عملیاتی محسوب میشه. شاید این کدینگ ما میتونیم بیاریم حتما اونا رو توی هزینه‌های عملیاتی. بازاریابی و توزیع و فروش عملیاتی محسوب میشن. شاید این کدینگ اینجا یه ذره نمیدونم، هزینه‌های شرکت در مناقصه اینا همشون عملیاتی هن. این حساب
گروه حساب درستیه ها، ولی بعضی از این هزینه ها نباید بیاد اینجا. مثلا شرکت در مناقصه قطعا عملیاتیه، چون مثلا فعالیت ما فعالیت پیمانکاریه و شرکت در مناقصه جزء فعالیت عملیاتی ما محسوب میشه. مثلا بازاریابی توزیع فروش جزء هزینه‌های عملیاتی فروش ماست که اینجا حالا مشخص نیست. بچه‌ها من زمانی که داشتم این کدینگا رو ویدیوشو ضبط می‌کردم خودم نشستم دونه دونه اینا رو ببینم، ولی خب همین الان که یه نگاه تحلیلی داشته باشیم رو هزینه‌ها، یه سری هزینه‌ها هستن که عملیاتی هستن، یعنی ما برای اینکه بتونیم اون فعالیت خودمون رو انجام بدیم یه سری هزینه‌ها انجام میدیم. مناقصه جزء اوناست، توزیع و فروش و بازاریابی جزء اوناست، نمایشگاه میتونه جزء هزینه‌ها باشه، بازاریابی پورسانت میتونه باشه، حمل و نقل و اینا همشون عملیاتی هستن. هزینه‌های مالی، سود و زیان، خب اینا میشه غیر عملیاتی. این حساب کل اشتباه اومده به نظر من. شاید حالا من اشتباه میکنم، کسی که این کدینگو طراحی کرده نگاه دیگه‌ای داشته. موضوعی که کلا ما کدینگ استاندارد و ثابتی نداریم در حوزه حسابداری، یعنی همچین چیزی اصلا شدنی نیست. هر شرکتی میتونه کدینگ خودش رو بر اساس ساختار خودش بچینه، به شرط اینکه یه نگاه تحلیلی داشته باشه. من چیزی که دارم میبینم اینه که این حساب کل عملیاتیه، هزینه‌های عملیاتی، ولی ممکنه شمایی که دارید این ویدیو رو میبینید نگاه دیگه‌ای نسبت به این حساب‌ها داشته باشید. هزینه‌های مالی، خب اینا میتونن غیر عملیاتی باشن. وام و هزینه‌های متفرقه مالی و کارمزد وام و جریمه وام و اینا همش میشه غیر عملیاتی. هزینه‌های اداری تشکیلاتی چی داره؟ خب اینا ببینید اینا هم غیر عملیاتیه، یعنی در راستای فعالیت عملیاتی نبوده. حسابرسی و حسابداری و یه سری حالا خدمات حسابداری احتمالاً منظورش بوده، اینا همش میشه غیر عملیاتی. بچه‌ها هزینه حسابداری منظورش هزینه‌های واحد حسابداری و حقوق دستمزدی که به پرسنل حسابدارمون میدیم نیست. اینا هزینه‌های دیگر حسابداریه. مثلا شرکت‌ها یه قانونی وجود داره، اگه گردش مالیشون از یه رقمی بالاتر بشه حتما باید توسط مؤسسات رسمی حسابرسی بشن سالانه و این هزینه حسابرسی رو میان اینجا منعکس میکنن. یا ممکن است مؤسسات مختلف خدمات مالی بگیرن، در این اینکه خودشونم مدیر مالی دارن، حسابدار دارن، باز نیازمند کمک و خدمات دیگر مؤسسات باشن، اینجا میان هزینه‌هاشون رو منعکس میکنن که این میشه غیر عملیاتی. سایر هزینه‌ها و درآمدهای غیر عملیاتی هم باز یه هزینه‌های سایر دیگه‌ای که تو کاتگوری‌های بالا نیست، مثل سود و زیان ناشی از تسعیر ارز، فروش دارایی‌ها. اینا خب ببینید کار اون شرکت که خرید و فروش دلار و ارز نیست، یا دارایی‌هایی که با هدف استفاده فروش رفتن و سود و زیان داشتن که جزء فعالیت عملیاتی نیست. اینا میشن جزء اون سود و زیان غیر عملیاتی که کاملا درسته. دیگه چی داریم؟ اینو پس گوشه ذهنتون داشته باشین. حالا اگه مثلا همراه با این ویدیو دارید کلاس حسابداری شرکت میکنید، از استادتون هم سوال بکنید، شاید من اشتباه میکنم. چیزی که چون من کدینگی که اینجا براتون آوردم یه کدینگی استاندارده، ولی خب خودم نگاه تحلیلی خودم همیشه به موضوعات دارم، یعنی نمیام صرفا به خاطر اینکه این یه کدینگ استانداردی که توسط یه فردی که با حالا مثلا یه سری مدارک و یه سری موارد بوده طراحی شده اونو قبول بکنم. همیشه نگاه خودم هم دارم، برای همین اینو شما تو ذهنتون باز نگه دارید و حتما بپرسید از استادتون اگر استاد دیگه ای دارید، ولی نظر منو بخواید این هزینه ها عملیاتی هستند. خب بریم سراغ حساب‌های انتظامی. حساب‌های انتظامی گفتم حساب‌های تضمینی که به نفع شرکت دریافت میشه یا به عهده شرکت پرداخت میشه و شرکت متعهد میشه. اینجا بازش بکنیم توی بحث حسابداری پیمانکاری کلی ما اسناد تضمینی داریم که اینجا میام نگهداریشون میکنیم و اینا رو من تو دوره پیمانکاری بهتون توضیح میدم دیگه. اینا رو تک به تک بخوام توضیح بدم هر کدومشون یه دنیان. و اینجا تراز افتتاحیه رو داریم، تراز اختتامیه رو میتونیم داشته باشیم، حساب‌های طرف حسابای انتظامی رو میتونیم داشته باشیم. کلا اسناد تضمینی، حالا ممکنه اسناد امانی، هرچند امانی‌ها رو ما خیلی وقتا اینجا نمیاریم ولی ممکنه بسته به تصمیم شرکت اسناد امانیمون، موجودی کالای امانیمون، بعضی شرکت‌ها موجودی ضایعاتشون حتی اینجا ممکنه منعکس بشه. اینا درسته، همش بستگی به سیاست و ساختار و تصمیم اون شرکت داره که اینجا منعکس بشه.
خب بچه‌ها، فکر میکنم ویدیوی بسیار طولانی شد. امیدوارم که مطالب مفیدی رو تونسته باشم بهتون انتقال بدم از کدینگ حسابداری شرکت‌های پیمانکاری. من توی اینترنت که دیدم واقعا هیچ ویدیویی نبود که به صورت کامل بیاد تک تک حساب‌ها رو بررسی کنه و بهتون توضیح بده. امیدوارم از طولانی شدن ویدیو خسته نشده باشین، ولی واقعا تمام سعی من این بود که بیام ویدیوهای کاملی تو حوزه خدماتی، بازرگانی، پیمانکاری و تولیدی براتون ایجاد بکنم که محتوای کاملی بهتون ارائه بده و یه ذهنیت و ساختار درستی از کدینگ شرکت‌ها بهتون انعکاس بده و بهتون انتقال بده. خب برگردیم به فایل پاورپوینتمون. اگر از این ویدیو خوشتون اومد میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی یوتیوب، اینستاگرام، تلگرام دنبال کنید. در آخر هم در قسمت قبلی ما ساختار شرکت‌های پیمانکاری رو داشتیم. بهتون توضیح دادم ساختار به صورت گرافیکی چجوریه که این قسمت ها اومدیم کدینگ رو توضیح دادیم. در قسمت بعدی قراره که جنبندی کلی از این فصل آموزشی با هم دیگه داشته باشیم. قسمت بعدی میخوام کلیت اون کاری که توی قسمت‌های گذشته فصل 6 بهتون توضیح دادم و یه جنبندی نهایی بکنم تا با آمادگی و ذهنیت بازتر و بهتری بریم به سراغ فصل بعدی خودمون. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.